جمعه ها برای خیلیا روز استراحته، اما برای ما روزی پر از صداهای بلند، چمدون‌های سنگین، لبخندهای نسبتاً طبیعی و پروازهایی که شاید هرگز ساده نباشن. مهماندار بودن فقط پذیرایی تو آسمون نیست. این شغل یعنی مراقبت از صدها جان در شرایطی که هیچ پیشبینی آسون نیست. یعنی وقتی که همه از پنجره به تیک آف نگاه میکنن، ما باید توی ذهنمون ده‌ها سناریو رو مرور کنیم. اگر اتفاقی افتاد چه کنیم؟ گاهی پشت یک لبخند ساده، خستگی پروازهای پیاپی، دلتنگی برای خانواده و حتی اشک‌های پنهانیه. و جمعه تنها یادآور اینه که تقویم برای ما فرق میکنه. پس دفعه بعد که پرواز کردید و مهمانداری به شما لبخند زد، یادتان باشد پشت آن لبخند تعهدی سنگین به امنیت و آرامش شماست. در حال نزدیک شدن به شهر آنکارا هستیم، جایی که زمین کم کم خودش رو زیر بالهای ما نشون میده. همینطور که ارتفاع رو کاهش میدیم، سایه هواپیما درست مثل انعکاسی از ما روی زمین میدود، همراهی خاموش که هر حرکت ما رو تکرار میکنه. از پنجره میشه بیرون رو دید. روبرو فرودگاه اسنبوگاست، نقطه‌ای که پرواز به پایان میرسد و سفر به شکلی تازه ادامه پیدا میکند. فرود فقط نشستن روی بان نیست، لحظه‌ایه که آسمان و زمین در یک خط به هم میرسن و ما دوباره بخشی از شهر میشویم. فرودگاه بین‌المللی اسنبوگای آنکارا دروازه هوایی پایتخت ترکیه است، جایی که مدرنیته و کارآمدی در کنار سادگی قرار گرفتن. سالن‌های وسیع، نور طبیعی و طراحی که مسافران را به آرامش دعوت می‌کند چهره خاصی به این فرودگاه داده. اسنبوگا نه فقط نقطه ورود به آنکارا، بلکه پلیس میان تاریخ کهن این سرزمین و پروازهای مدرن امروزی، جایی که هر فرود آغاز سفری تازه در قلب ترکیه است. همینطور که هواپیمای ما آماده بود که بره سر بان برای تیکاف، یه هواپیما از شرکت هواپیمای آنادولو جت بوئینگ 737 داشت فرود می اومد که دقیقاً در نقطه روبروی هواپیمای ما قرار داشت و تونستم این تصویر رو از فرود این هواپیما از بیرون و از داخل مانیتور هواپیمای خودمون بگیرم. هواپیما آماده تیکاف از فرودگاه اسنبوگای آنکاراست. از پنجره که نگاه میکنم، باند طویل زیر نور روز کشیده شده و هر لحظه نزدیکتر میشویم و به لحظه اوج گرفتن میرسیم. ساختمان‌های ترمینال، برج مراقبت پشت سر جا میمونند و شهر آروم آروم کوچیک میشه. زمین از قاب پنجره عقب میره و منظره‌ای وسیع از دشت‌های اطراف آنکارا نمایان میشه. سبزی و خاکی در هم آمیخته، جاده‌هایی که چون رگ‌های باریک کشیده شده‌اند. در این لحظه پرواز فقط حرکت از زمین به آسمان نیست، انگار گذر از جهان روزمره است به دنیایی بالاتر، جایی که سفر تازه آغاز می‌شود. در ادامه مسیرمون از شهر آنکارا به سمت تهران، از ارتفاعی بالاتر شهر پرند زیر پای ما گسترده بود. شهری جوان و در حال رشد با خیابان‌های منظم و ساختمان‌هایی که مثل قطعات یک پازل کنار هم نشستن. پرند رو بیشتر با پروژه‌های نو و برج‌های تازه‌اش میشناسن. شهری که هنوز بوی آغاز میدهد و هر روز بزرگتر و پر رونق‌تر میشود. در میان دشت‌های اطراف پرند مثل نقطه‌ای روشن ایستاده و در نهایت فرودگاه بین‌المللی امام خمینی و یک فرود صحیح و سالم و سلامت. خیلی ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. امیدوارم که هر روزتون بهتر از دیروزتون باشه. خدا نگهدارتون.